در همه شهر پخش شده. همه میدانند که یوزرسیف در برابر زلیخا مقاومت کرده و دست به خیانت نزده است. گفت که به خاطر عدم اطاعت از فرمان ارباب زندانی شده، اما نگفت چه فرمانی. پس علت زندانی شدن او این است. آفرین بر این جوان پاک دامن. نمیدانم چرا هر روز که میگذرد علاقه هم به او بیشتر میشه. با خبرهایی که از شهر شنیدم او مورد توجه بسیاری از زیبارویان است، اما در برابر هیچ یک سر فرود نیامد. خدایان تو را حفظ کنن یوزرسیف. سپاسگزارم. خدایانی که خود نیاز به حفاظت دارند میتوانند کسی را حفظ کنند. خائنان معبد به نام آمون هر ستمی که بخواهند میکنند و کسی جلودار آنان نیست. آمون از اعمال اینان بیخبر است. کیست که نداند کاهنان برای لذات خود زنان و دختران مردم را به زور به معبد میبرند. آمون که احتیاج به همسر ندارد. بگذاریم. شما چرا زندانی شدی؟ برای نجات دخترم وارد خانه همسران آمون شدم. چند تن از کاهنان را مضروب کردم. آنها مرا دستگیر کردند و به اینجا آوردند. سال هاست که زندانم. از همسر و فرزندانم خبری ندارم. نگران نباش. دوستم میمیسابو را به سراغشان خواهم فرستاد تا در حد توان یاریشان کند. تلخ و شیرین زندگی و سختی های آن را چون سوهان بدان. با آن وجود خیش را صیقل داده شفاف و تابنده کن. مبادا سختی ها روح تو را سیاه و کدر کند. مبادا سختی ها دنیا را در نظرتان به دخمی تنگ و تاریک مبدل کند. چه بسا کسانی که در زندان نیستند اما اضطراب درون و پریشانی خاطر دنیا را در نظرشان بدتر از زندان کرده است. آرزوی خلاصی از زندان شیرین است و عدم خلاصی تلخ. آرزوهای دنیای بیرون نیز این چنینند. آرزوها را هرچه دنبال کنید از شما می‌گریزند چون سایه و اگر از آن روی بگردانید به دنبالتان خواهند آمد. با سری که از موم ساخته شده در آفتاب راه نروید، چرا که ذوب شده آن را از دست می‌دهید. با جسم خاکی و فانی به دنبال آرزوهای دور و دراز نروید. عمر به پایان میرسد، جسم فانی میشود، اما شما به آرزوهای خود نمیرسید. بهار را پاییز زرد در پی است. بر تخت نشینی را عاقبت تخت نشینی به دنبال است. پس بهتر نیست این زندان تنگ و تاریک را پر از نور و روشنایی ببینید؟ به چه دل خوشی؟ با کدام امید باید این همه شاد و سرخوش باشید؟ یار خوب انتخاب کنید، آن را که یار در کنار باشد از دریای غم کنار خواهد رفت. تو دیوانه ای. اینجا زندان است و ما درون قبری. فقط دفن نشده ای. جمعیتی مرده را
تو مژده یار و خبر خوش بوس و کنار میدهی. گوش کنید عزیزان، یار هر کس چیزی است که میپرستد. آن را که یار مرده میپرستد جز مویه و قبر و تدفین نصیبی نخواهد داشت. و آن را که یار زنده میپرستد کنج زندان و باغ و بیابان برایش تفاوت نمی‌کند. یوزارسی، میتوانم بپرسم این همه شادی و سرخوشی تو از کدام یار پدید آمده؟ از آن یار زنده و حاضر که همیشه در کنار من است و در همه حال مراقب و مددکار من. یوزارسیف یاران مرده ای از سنگ و چوب را نمی پرستند. خب چه شد؟ او را یافتی؟ گویا قطره‌ای بوده بر زمین فرو رفته. همه جا را گشتم، هیچ اثری از او به دست نیاوردم. اگر کیمونی را دستگیر کرده باشند کارمون زار است. آبوپیس و این آروز کم بودن، کیمونی کاهنم اضافه شد. اگر یک تن از آنان سخن بگوید آمنهوتپ یا همه ما را نابود خواهد کرد یا دامنه اختیارات معبد را محدود خواهد کرد. به این سهولت هم نیست. آنها میدانند که اهانت به جناب آنخمهو و کاهنان معبد پیامدهای خطرناکی دارد. رستندگان آمون سکوت نخواهند کرد. من فکر میکنم آپوپیس و کیمونی یا دستگیر نشدند یا اگر شده‌اند تا کنون سخنی نگفتند. اگر سخنی میگفتند قطعا آمنهوتپ و پوتیفار اقدامی میکردند. ما نباید ناامید شویم. به جستجویتان ادامه دهید. اگر یافتید خبر کنید که ببینیم چه باید کرد. شما هم سربازان آمون را آماده نگه دارید که اگر مورد حمله قرار گرفتیم امکان دفاع داشته باشیم.
پیرمرد؟ چرا حیوان میگریزد؟ نمیدانم، هرچی کردم نتوانستم به او برسم. از کاروان گریخت و یک راست آمد به این سو. خسته‌ام کرد. اهل کنعانی؟ آری. تو از کجا میدانی؟ از لباسهایت شبیه به کنعانیان است. با آنان زندگی کردم. آهای! تو اینجا چه میکنی؟ مگر نمیدانی اینجا منطقه ممنوع است؟ تقصیر از من نیست. شترم به این سو گریخت. من نیز ناگزیر به دنبال او آمدم. هر چه زودتر اینجا را ترک کن. او از اهالی زادگاه من است. اگر اجازه دهید قدری با او صحبت کنم. مانعی نداره. فقط بگو زودتر برود. گفتی اهل کنعانی؟ آری. تو کیستی؟ اینجا چه میکنی؟ داستانش طولانی است. آیا بزرگ مردم کنعان را میشناسی؟ آری، یعقوب نبی، یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم. شنیدم او را 12 شاخه پربار و بر است. بود، ولی یک شاخه از او را بریدند. از حال یعقوب نبی خبر داری؟ شنیدم به غم هجران مبتلا شده. بیت الاحزانی ساخته و از همه کناره گرفته و به زاری در غم آن شاخه بریده روزگار می‌گذراند. تو چرا گریه می‌کنی؟ به کنعان نزد آن پیر دل سوخته اگر رفتی بگو از یک جوان مهجور زندانی برای او پیام داد. بگو زندانی گفت هرگاه درد هجران و سوز فراق تو را به نهایت رسید و دست تضرع به درگاه حضرت دوست برداشتی، در حق فرزندان دور از پدر و قریب نیز دعا کن. تو کیستی؟ از نام و نشان خود نگفتی؟ معذورم بدار، اذن گفتن ندارم. بیا این هم شترت، دیگر از تو نمی‌رسم. عجیب است، چقدر در پی او دویدم. اصلا عجیب نیست. در این هستی هر موجودی در پی مأموریتی روان است و به سوی هدفی می‌رود. یعنی این شتر مخصوصاً مرا به اینجا کشانده؟ کاروانیان منتظر من است. خدا نگهدار. خدا نگهدار. به بزرگ کنعانیان بگو به جای آن شاخه بریده خدا را بنشان و صبر پیشه کن. دعا کن که او را زودتر بیابی. خدا نگهدار.
اینا روز بیدار شو. اینا روز بیدار شو. اینا روز خواب میدیدی؟ آری، خواب عجیبی بود. تو چرا بیداری؟ من نیز خواب میدیدم. وقتی از خواب برخاستم متوجه تو شدم. اگر بیرون از زندان بودیم به سراغ معبران و جادوگران معبد میرفتیم. نه، اما نمیدانم اینجا کسی تعبیر میداند یا نه. یوزارسیف؟ آری، اکنون دیر وقت است. صبح. اگر یوزارسیف فردا به معدن رفت چه؟ به خاطر تلاش زندانیان در نظافت زندان کیدامن فردا را استراحت داده است. پس من میخوابم. زمان اعلام رسالت تو فرا رسیده است. از این پس به امر پروردگار تو وظیفه هدایت و تبلیغ زندانیان و مردم مصر را به یکتاپرستی بر عهده داری. بیشک در این راه خداوند یار و مددکار تو خواهد. خداوند تو را برای خود برگزیده است و به تو علم تعبیر خواب ارزانی داشت و نعمتهایش را بر تو و خاندان یعقوب تمام خواهد کرد، همان گونه که بر پدرانت اسحاق و ابراهیم اتمام نعمت کرده و به آنان جایگاه امامت و ولایت عنایت فرموده. من و ایناروس دیشب خوابهای عجیبی دیدیم. تو میتوانی تعبیر کنی؟ چه خواب دیدید؟ تعریف کنید ببینم. من در خواب دیدم آب 3 خوشه انگور را در پیمانه‌ای فشرده و به دست فرمانروا دادم. فرمانروایی خوفناک بود. خواب خوبی نیست. خب تو چه خواب دیدی؟ من خواب دیدم سبدی از نان و غذا. سبدی از نان و غذا بر سر دارم و پرندگان فرود آمده از سبد نان و غذا برداشته به بالا می روند. آری به بالا می روند. اگر تعبیری که از خواب شما کردم به زیانتان بود میپذیرید؟ میپذیریم که نمیشود. هر چه شما گفتید ما بپذیریم.
معلوم است که شما در حقیقت کلام من تردید دارید. من به شما حق میدهم. برای آنکه بدانید من تعبیل خواب میدانم و یقین بیابید که آنچه میگویم بی تردید تحقق مییابد، ابتدا شما را نشانه آشکار خواهم کرد، آنگاه تعبیل خوابتان را خواهم گفت. مثلا چه نشانه ای؟ مثلا میخواهید بگویم امروز برای من چه غذایی میآورند؟ ببینم یوزارسی، تو با علم سحر و جادو آشنایی؟ حاشا که من از طریق سحر و جادو علم تعبیل آموخته باشم. روح من مؤید است به تاییدات آسمانی و ملهم است به الهامات ربانی. این از علومی است که پروردگارم به من آموخته. منظور تو از پروردگار آمون خدای بزرگ مصر که نیست؟ اگر سنگ بیجان هم علم تعبیل و حقیقت رویا می‌داند. من ملت کفر را ترک کردم و از قومی که به خداوند یکتا ایمان ندارد و به روز واپسین کافر هست اطاعت و پیروی نمی‌کنم. غذای امروز ماهی بریان و نان گندم است با چند عدد خرما. یوزارسی، اینجا زندان است نه مهمان سرا. زندانیان چنین غذایی را حتی در خواب هم نمی‌بینند. چنین غذایی را فقط اشراف در اشرتکده ها با شراب میخورن، نه زندانیان زاوی را. به راستی غذایی که تو گفتی می آورند؟ غذا را آوردن، به صف شوید. غذای امروز چیست؟ اگر بگویم باور نمی کنید. ماهی بریان، نان گندم و خرما. تو از کجا فهمیدی؟ این غذا را همین الان آوردن. درست است. همان گونه که یوزارسیف گفت، غذا ماهی است. به همه میرسن. این غذا در زندان چه میکنه؟ این غذا را به سفارش بانو زلیخا آورده. زلیخا غذا فرستاده. پس اینطور این کار زلیخاست. گفتم در زندان زاویرا که چنین چیزایی پیدا نمی شود. ظاهراً بانو زلیخا برای دلجویی و ترحم به زندانیان دستور تهیه این غذا را داده است. برای ترحم و دلجویی به همه زندانیان یا فقط یک زندانی؟ حالا دیگر در تعبیر خواب یوزارسیف نمیتوانیم تردید کنیم. بیشک هر چه تو بگویی همان خواهد شد. یوزارسیف، تو که نزد ما بودی، چطور فهمیدی غذای امروز ما چیست؟ آنچه را که من میدانم از جانب پروردگارم به من تعلیم شده، از نزد خود نمیگویم. تو از کدام خدا سخن میگویی؟ پیرو کدام آیینی؟ من از دین آبا و اجداد خود تبعیت میکنم. دین ابراهیم و اسحاق و یعقوب. تو از فرزندان ابراهیم هستی؟ همان که خدای یگانه را پیروی میکرد؟ همان که به مخالفت با خدایان متعدد شما قیام کرد، همان که با
کفر و شرک و اله پرستی و پرستش تندیس ها مبارزه کرد. هزاران سال است که اجداد ما الهه میپرستند و در برابر تندیس ها سجده میکنند و در پرستش آنها چه عیبی دارد؟ مجسمه هایی که چون موم در دست سنگ تراش نرمند و سنگ تراش به اراده آن را در هم خواهد شکست پرستیدنی تر هستند، یا خدای غالبی که مغلوب نمی گردد و سنگ و سنگ تراش مغرور قدرت او هستند. چون این خدایی واقعا پرستیدنی و دوست داشتنی است. اما از کجا بدانیم که چون این خدایی وجود دارد و دارای چون این قدرتی است؟ از آنجا که مرا برای هدایت شما فرستاد و علم تعبیل و خبر از عالم غیب را به من آموخت، آیا شما را از روزی امروزتان با خبر نکردم؟ با همین یک پیشگویی ما خدایان خود را رها کرده خدای تو را پرستش کنیم؟ به شما گفتم که علم من از نزد پروردگار عالمیان است، نه از نزد خود. اکنون مطلبی را به شما میگویم که تا کنون نگفتم. پس از پدرانم ابراهیم و اسحاق و یعقوب من یکی از فرستادگان خداوند یگانه هستم. و شما را به پیروی از دین جدم ابراهیم و پرستش خدای یگانه فرا می‌خوانم. به راستی تو یکی از فرستادگان خداوندی؟ حلقه ای از سلسله انبیای الهی که برای هدایت بشر مبعوث شدند. پیش از من آدم و نوح و ابراهیم و اسحاق و یعقوب بودند و پس از من پیامبران دیگری خواهند آمد و آخرین پیامبر از سلسله انبیای ابراهیمی به نام ستوده خاتم پیامبران خواهد بود. یک پیامبر در زندان؟ زندان ملک خداست و من فرستاده خدا و شما هم بندگان او. زندان بیرون زندان چه تفاوتی دارد؟ از تعبیر خواب ما چه می شود؟ مشکل شما را فراموش نکردم، نگران نباشید. منتها تعبیر خواب شما مشروط به ایمان است، ایمان به خداوندی که مرا تعبیر خواب آمد. ایمان می آوریم، به آنچه تو میگویی ایمان می آوریم. حرفی نیست، اما ما که هنوز خدای تو را نمی شناسیم. آیا آنچه را که اکنون می پرستید می شناسید؟ آیا می دانید که معبودهای شما سنگهای بی جان و بی اراده و ناتوان هستند؟ می دانید که برای پرستش این اصنام هیچ حجت و برهانی ندارید؟ حالان که معبود من خالق کل مخلوقات است و موجد کل موجودات، مالکی بی شریک و بی بدیل. خب آپوپیس، ایناروس، پاسختان چیست؟ بالاترین دلیل بر حقانیت معبود تو قدرتی بود که امروز از پیامبرش دیدیم. من ایمان می آورم. خب آپوپیس، تو چطور؟ راستش را بخواهی، وقتی فکر میکنم که در تمام عمر موجودی بی اراده را میپرستیدم احساس حماقت میکنم. تردید ندارم که خدای تو بهتر از خدایان من است. پس من همچون این روز ایمان میآورم. اگرچه خدای تو دیده نمی شود، اما بهتر از خدایان ماست که ما را می بینند و به وضع ما توجهی ندارند. اگر از آمون و دیگر خدایان تبس خیلی دیده بودم تردید می کردم، اما اگر خدای تو به مهربانی توست
من او را نیز چون تو دوست خواهم داشت. من به خدایی که پیامبران را برای هدایت ما فرستاد ایمان می‌آورم. من نیز به خدای تو ایمان می‌آورم و از خدایان سنگی بیزاری می‌جویم. من از این پس خدایی را می‌پرستم که خالق من است نه مخلوق من. من نیز خداوند یکتا را می‌پرستم. من هم دیگر به خدایان سرد و سنگی اعتقادی ندارم. حال همه با من بگویید. به نام خدای ابراهیم، اسحاق و یعقوب. به نام خدای ابراهیم، اسحاق و یعقوب. ما از خدایان سرد و سنگی و دیگر خدایان زمینی بیزاری می‌جوییم و به خداوند یکتا ایمان می‌آوریم. اقدامی نمی‌کنید جناب کدامه؟ مثلا چه اقدامی؟ او همه زندانیان را به یکتاپرستی می‌خواند. پس آیین نیاکان من چه می‌شود؟ سخت نگیر. یوزارسیف مایه آرامش زندان است و ما نیز همین را می‌خواهیم. حال بگذار به هر آیینی که می‌خواهند باشند. جناب یوزارسیف، ما ایمان آوردیم. اکنون خواب ما را تعبیر کن. به من قول داده اید تعبیر خوابتان هر چه بود بپذیرید، حتی اگر به زیانتان باشد. میپذیریم. ما بر سر عهد خود هستیم. این عروس، تعبیر خواب تو این است که 3 روز دیگر به شغل پیشین خود باز میگردی و به عنوان ساقی آمونهوتپ عزت و جاه میابی. اما تو آپوپیس 3 روز دیگر به دار مجازات آویخته خواهی شد و بر بالای آن میمانی تا پرندگان از جسدت بر بالای دار تناول کنند. نه این حقیقت ندارد. من اصلا خواب ندیدم. دروغ گفتم. من خواب ندیدم. وقتی دیدم این روز خواب دیده من هم گفتم خوابی از خود بسازم. آره دروغ گفتم. فریب خوردی یوزارسی. پوچی ادعایت ثابت شد. یک پیامبر دروغین. او اصلا خوابی ندیده، تو یک رویای نادیده را تعبیر کردی. ای کاش گفته تو درست بود. متاسفانه بر آنچه من گفتم قلم تقدیر رفته است و بیشک رو خواهد داد. من هم تا چند لحظه پیش همچون تو گمان میکردم که تعبیر خوابم بد است. مایوس بودم. به عکس من چه امیدوار بودم. آخر چه کاری بهتر از غذا دادن به پرندگان. اما فکر میکنم ببینم یوزارسیف درست میگوید. درست است که کاهنان معبد آمون به من خیانت کرده، یاریم نکردن، اما من
من قصد کشتن آمونهوتپ را داشتم و باید مجازات شوم. مرگ مجازاتی بدیهی است. این عروس یعنی کاهنان مرا یاری نخواهند کرد. اگر تعبیر یوزارسیف درست باشد، هرچه بیشتر به آنخماها و پادیامون فرصت بدهیم، آنها خود را بیشتر تجهیز می کنند و برخورد با آنها مشکلتر می شود. اگر قرار است برخوردی با آنها صورت گیرد، زودتر. پیشنهاد می کنم آنخماها و کاهنان را با پادیامون و کیمونی مواجه کنیم. آنان که نمی توانند اقرار علنی آپوپیس را انکار کنند، توانند در صورت اثبات جرمشان میدانم با آنها چه کنم. تمام امکانات و اختیارات معبد را از آنها پس گرفته و به شدیدترین وجه پادیامون و آنخماها را مجازات خواهم کرد. بهتر از میهمانی بزرگی در قصر ترتیب داده، آنخماها و همدستانش را هم دعوت کنیم. همزمان کیمونی کاهن، ایناروس و آپوپیس را هم وارد تالار کرده و آنها را با یکدیگر مواجه کنید. فکر میکنید این دعوت را خواهند پذیرفت؟ وقتی فرمانروا آمنهوتپ کسی را به میهمانی دعوت کند، موظف به اطاعت است. هرچه زودتر ترتیبی بدهید که این مجلس محاکمه برگزار شد. اطاعت عالی جناب. مرگ یکم را عادیست، حادثه عمومی برای همه. دیر یا زود همه میمیرند. روز نوبت توست، فردا ما و روز دیگران. اگر انسان عمری 1000 ساله داشته باشد، باز هم از رویارویی با مرگ خوشنود نخواهد شد. فقط انبیا و اولیای خدا از مرگ استقبال میکنند. من همان گونه که خبر مرگ به تو دادم،
مژده‌ای هم به تو میدم. ایمان آوردن تو پیش از مرگ یک سعادت و نعمت بزرگ است. تو دنیا را ترک میکنی در حالی که در جوار رحمت پروردگارت به آرامش و نعمت ابدی دست خواهی یافت. ولی هر کس را که در مصر به دار بیاویزند مومیایی نمی کنند و به غرب یعنی شهر اموات نمی فرستند. در آن صورت من هیچگاه آرامش ابدی پیدا نخواهم کرد و برای همیشه نابود خواهم شد. چه کسی گفته آرامش در غرب است؟ یک موحد نباید چون بت پرستان فکر کند. خدای تو مالک همه هستی است و در جهان فانی و باقی همه امور در ید قدرت اوست. در هر کجا که مرگ را ملاقات کنی من به تو مژده بهشت جاودان و زندگی ابدی در جوار رحمت پروردگار یکتا را میدهم. من آنقدر که برای این عروس نگرانم برای تو نیستم. چرا برای من نگرانی؟ آیا خطری جان مرا تهدید میکند؟ نه، روح تو در خطر است. آپوپیس و تو با ایمان به خداوند از همه گناهان گذشته پاک شده اید. اما تو در این دنیا میمانی. نگرانم که باز هم مرتکب گناه شوی و به هنگام مرگ با کوهی از گناه این دنیا را ترک کنی. اما آپوپیس همچنان پاک پروردگار خیش را ملاقات می کند. باید مراقب بود. کاشتن نهال ایمان مشکل نیست. مشکل حراست و بارور کردن این نهال است. حالم هر روز دگرگونتر و دردم فزونتر می شود. همه مرا سرخوش و شاداب می پندارند. از قلب چاک چاک و دل پر دردم بی خبرم. کسی فریادهای فرو خورده مرا نمی شنود. چه کنم کاری ماما؟ چاره بیندیش کاری بکن. آهسته بانو، میخوای همه بشنون؟ من معتقد به شکنجه هستم. تنها راه تسلیم و اطاعت یوزارسیف شکنجه و شلاق است. فقط شما باید تحمل داشته باشید. من یوزارسیف را بزرگ کردم. هیچ کس نمیتواند او را وادار به کاری بکند که خلاف میلش است. من راه دیگری به نظرم نمیرسد. اما من فکر میکنم با وعده و وعید و پیشنهاد آزادی بهتر میتوانیم او را وادار به اطاعت کنیم. اگرچه این طریق بی نتیجه است، اما برای خوشحال کردن شما حاضر به انجام هر کاری هستم. همین امروز به زندان زاویرا میرویم.